به چنل عمو ویلیجر خوش اومدید. امروز اومدیم با ساخته در مخفی. بزن بریم، لیتس گو. خب دوستان، واسه که ما میخوایم استیکی پیستون، دیگ، یه کلید ردستون، بعد یه نردبون، یه چراغ، یه سنگ، یه آب، یه سلط آب و ردستون. یه ردستون هم میخوایم، یادم رفت. خب یه جا میخوایم 2 در 2 کوه مانند باشه که جاش خیلی تابلو نباشه. میکنی به چند تا؟ به 3 تا بلاک. این 2 تا، این 3 تا. خب بعد چپیه را ما میکنی هر چقدر دل میخواست، هر چقدر دل میخواد. خونه دون بشه دیگه. اینجا رو میکی بذاریم که تاریک نباشه. دوباره اینجا رو میکی مثلا همینقدر بس واسه من بسته، واسه شما هر چی خواست. حالا اینجا مثلا خونه من، شما هر چی خواستی میتونیم بکن. من اینقدر دلم خواهد خونه باشه، فرق نداره. شما هر چی خواستی میتونیم بکن. خب یکی اینجا میزنیم کار روشن شه. خب ما حالا نردبونام رو هم داریم، میزنیم اینو من خراب کنم. یه سنگ بذارم اینجا نمیشه بدون. اینو میذاریم میریم بالا. یکی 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 یکی. دوباره اینجا یکی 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 یکی. حالا شما این نردبون بشه بذاریم. خب حالا کار بعدی که ما میکنیم، استیکی پیستون رو هم داریم میذاریم اینجا. یه سنگ و هم داریم میذاریم اینجا. ردستون رو هم داریم اینجورو میذاریم اینجا. بعد کلیدی که برداشته بودیم ما میذاریم اینجا. همینجوری بزنیم، نه ازیوا بزنیم ازووا بزنیم، همینجوری که من دارم میزنم. بعد دوباره سنگام رو هم داریم میذاریم اینجا. دوباره یکیشم میذاریم اینجا. بعد از اینکه این کارو کردیم دیگا با هم میذاریم میذاریم اینجا. خب حالا در نداریم که. خب این چیزی دارش با آب کار میکنه. یعنی ما اگه مثلا آبو بذاریم یه جلو، دیدین چه قشنگ. بعد آبا که هم داریم میره عقب، آب میذاریم میره جلو، آب داریم میره عقب. کی اینا رو یاد بده؟ سابسکرایب کن.